جماعت الاحرار مسئولیت حمله تروریستی به پارک لاهور را بر عهده گرفت. شمار قربانیان حملات تروریستی بروکسل افزایش یافت. صبح روز دوشنبه 3 راکت به محوطه پارلمان جدید افغانستان در کابل اصابت کرد. کاخ کرملین روز دوشنبه خبر داد که ولادیمیر پوتین و حسن روحانی رؤسای جمهوری روسیه و ایران با یکدیگر تلفنی گفتگو کردند. یک نشریه آمریکایی: به ایران امتیاز دیگری ندهید. دهها کشته در درگیری‌های ارتش ترکیه و PKK. مقتدا صدر با نخست وزیر عراق دیدار کرد. 109 نفر حوثی با 9 نظامی عربستانی در یمن مبادله شدند. احسان فتاحی از کنشگران ملی مذهبی مجدداً از سوی دادگاه غیر علنی در دادگاه انقلاب تهران بدون داشتن وکیلی به خاطر نوشتن کتابی در مورد ولایت فقیه مفسد فی الارض شناخته شده و به اعدام محکوم شد. شعارهای سازماندهی شده بسیجیان سخنان معاون رئیس جمهور را ناتمام گذاشت. محمد حقانی عضو شورای شهر تهران: شهرداری نابودی تهران را تصریح کرده است.